استاد عمری رو صرف دانشنامه ایرانیکا فرمودید. من میدونم که بهش افتخار میکنید، ولی دلم میخواد در عالم هنری فکر کنید و چه احساسی اصولا میتونیم این کار رو بیان بکنید. کاش میتونستم یه جوابی به جناب عالی بدم که حس میکنم میتونست مطلوب شما باشه، ولی حقیقت مطلب این است که بنده با اینکه سنم زیاده انقدر در فکر کارهایی که در پیشه و باید انجام بدم و دائما گرفتار ضرب العجل و شتاب و اینکه این کار دیر شد، اون کار نرسید، این تکلیفش چه شد، این چرا معطل شده هستم، که هیچ به فکر این که این کار زیباست یا زیبا نیست یا موجب افتخاری هست یا نیست، حقیقت اینه که من نمیافتم. من البته چون چندین نفر تا از دوستانم بر حسب لطفی که دارن بعضی سوالاتی از این قبیل کردن، من یک نوع نیمه آگاهی مختصری پیدا کردم که مثلا این که من چون سالهای زیادی است که در این کار هستم، یا این که بعد از اون که بازنشسته شدم کارم کم نشده و البته بیشتر شده، و یکی دو نفر با یه اصطلاح انگلیسی خاصی هست از من پرسیدن که معنیش اینه که موجب این انگیزه این به اصطلاح تحرک و در حقیقت این کاری که هیچ فایده‌ای برای تو نداره و به جای اینکه تفریح بکنی دور دنیا رو بگردی، عرض کنم که اوقات فراغت تو به کارهای لذت بخش بگذرونی، به این کار میپردازی و دائما نگرانی این کار رو تحمل میکنی چیه. من هم یک نیمه آگاهی پیدا کردم که شاید مثلا این ترتیبی که من کار میکنم از رایج ترین انواع کار دنیا نیست، ولی حقیقت اینه که این امور مثل این که بر حسب ذات و طبیعت اشخاص تعیین میشه و این که از قدیم میگفتن کار پیشانیه واقعا بی اساس نیست. خود بنده هم نمیدونم که مثلا چه علت ژنتیکی یا چه علت موروثی داره که بنده وقتی یک کاری رو پیش میگیرم فکر میکنم باید این کار رو تمام کرد، یا وقتی حس میکنم یک کاری خوبه که انجام بگیره و انجام نشده، من احساس یک نوع وظیفه میکنم که اگر وسیله دارم به اون کار بپردازم و اون کار رو تقبل بکنم. این است که حالا که نگاه میکنم میبینم بله بعضی کارهایی بوده که من تقبل کردم، ملزم نبودم که بکنم ولی بر حسب رغبت انجام دادم. مثلا من بعد از اینکه تحصیلاتم در انگلستان تمام، یعنی دنبال تحصیلاتم در انگلستان تمام شد و برگشتم به ایران، خب شروع کردم به تدریس در دانشکده ادبیات دانشگاه تهران. این یک کار تمام وقتی است و بنده هم همیشه مشتاق بودم که تدریس بکنم. خیلی ها به همین کار می سازند و می ساختند و کار اضافی در نظر نمی گرفتند، ولی من مثلا احساس کردم بدون اینکه وظیفه‌ای داشته باشم که کار ترجمه آثار برگزیده زبانهای مختلف دنیا به صورت منظم و دقیق در زبان فارسی انجام نگرفته و حیفه که این کار انجام نگیره. تک و توک بعضی کتاب ها ترجمه شده به فارسی ولی هیچ کس اینها رو به دقت ویراستاری نکرده. خیلی کتاب های اساسی هست که کسی دست نزده. مثلا اون سالی که بنده به این کار شروع کردم هنوز دو اثر مهم حماسی دنیا
ایلیاد و هومر و اودیسه‌اش به فارسی ترجمه نشده بود و از این قبیل بسیار کتاب ها بود. حتی کتاب هایی در زبان عربی بود که از لحاظ تاریخ و تمدن ما بسیار مهمه، مثل مقدمه تاریخ ابن خلدون. اینا هم هیچ کدوم به فارسی ترجمه نشده بود و بنابراین من یک برنامه طرح کردم برای اینکه آثار کلاسیک زبان‌های دنیا، آثار برگزیده زبان‌ها، اینها به فارسی برگردانده بشه، حتی المقدور از زبان اصلی، یعنی اون چه که به فرانسه و انگلیسی و آلمانی و روسی نوشته شده از زبان اصلی، اون چه که به زبان‌های دیگه مثل نروژی و چینی و اینها، چون در ایران وسیله نبوده کسی این زبان‌ها رو نمی‌دانست، از ترجمه اونها ترجمه بشه. خب این کار سالها من رو مشغول کرد، با کمال لذت بهش پرداختم، مثل هر کار دیگری. البته ناراحتی هم داره، هیچ کاری نیست که بی گرفتاری باشه. یه وقت میبینید ترجمه خوب نیست، یه وقت میبینید که اصلاحاتی که در ترجمه میشه مترجم رو میرنجونه، یه وقت شما ناچارید ترجمه رو رد بکنید. خب اینها مشکلات انسانی ایجاد میکنه. عرض کنم که و انواع اقسام نگرانی ها و ناراحتی دیگه، ولی خب این کار پیش رفت. بعد از مدتی من متوجه شدم که جوان ها به خلاف یکی دو مملکتی که من باهاش آشنایی داشتم خواندنی مناسبی ندارن. کتاب درسی دارن ولی بعداً اگه بخوان چیزی بخونن چیزی در دسترسشون نیست. اگه کتاب رمان این هم هست، نثرش انقدر مشکل برای اینها که رغبت خوندن نمی کنن. اینه که به یه رشته کتاب‌های خواندنی برای جوانان و بعد برای نوجوانان و معمولاً برای کودکان که این کار رو بار اولی بود که در ایران انجام می‌گرفت و کارهای دیگری که حقیقت اینه که برای خود من هم آشکار نبود و هنوزم دقیقا نیست که چرا مثلا من اوقاتم و راحت و خودم رو و در خیلی موارد شاید به اصطلاح مال خودم را صرف میکردم که این کارها پیش بره. یک نوع علاقه در من وجود داشت و فکر میکردم یک کاری باید کرد، یک کاری که به درد کشورمون بخوره، به درد جامعهمون بخوره. و آخرینش البته دانشنامه بود که وقتی وسایلش در آمریکا فراهم شد و اینها، من فکر کردم باید این رو انجام داد. و وقتی انقلاب شد تمام کاسه کوزه ما به هم ریخت، یعنی کمکی که از سازمان برنامه برای ما می آمد و ما هیچ مشکل مالی نداشتیم تا 4 سال و نیم. نه تنها مشکل مالی نداشتیم ولی به علت صرفه جویی که در کار ما مرسوم بود، حتی آخر سال یک کمی هم زیاد می آوردیم که یادم کسی که رئیس هیئت مدیره ما بود اعتراض کرد که آقا یعنی چه شما اضافه نشون میده، این کار میکنید بعد از بودجه کم میکنن. گفتم آقا بالاخره این نیست که از ما قد خرج کردیم قد زیاد آمده. و البته بعد از دانشنامه هم بله این رو عرض میکردم که بعد از اون که به هم خورد و دیگه ما منبع مالی نداشتیم، خب شاید اگه کس دیگری جای من بود میگفت خب من کوششی کردم ولی با تقدیر نمیشه جنگید، با این اوضاع دیگه نمیشه دانشنامه منتشر کرد، کاری به این گرانی و سنگینی، کمک دولتی لازم داره. ولی حقیقت این است که من تنها فکری که به نظرم خطور نکرد همین بود که این کار رو تعطیل کنیم.